دوستان سلام علیکم. دیشب دلخراش واقع در هتل که پیش آمده بود. 4 نفر من کلیزو بچای هزار تاون فوت کرده بود. جنازه از ناد امام باری ولی اثر رسیدن. بسیار یک دلخراش واقع بود. من کلیزو دوستای مو بود. سب اسپکتر رضا بای، رمضان بای بودک، نجف علی بودک اور عمران وبڑا والا بودک. تازه رسیده. قیامت صغرا است ای وقت امام باری ولی اثر. باش ما اسیدم. شاید تازه رسیده دیگه خدای مرحومین را مغفرت کنه اور لوایقین چرا صبر جمیل عطا کنه. مردم هم بسیار رش است. ای تیم تمام هزار تاون تقریبا در امام بارگاه ولی اثر جمع شدن. درو جنازه را توق منه که پیچان شونه نه نام مامش نکایی شونه نه و آماس ماماس کده که لگیده سر مرا آماس کده نه خدا دیگل توق خیلی چیز کار منه. بابی رمضان بابی رمضان تدفین از اینا شاید امشب شونه چرا که در هتل بسیار گرمی بودند. جنازه از نا کافی آماس کده. بهرحال دعای برای مغفرت از نا دعا کنین دوستان. میت را دانه دانه در بزرگخانه برده شده.
تا کی زخمای از نار توپ کنه، اگر ٹانکا ضرورت است خون از گوجایش مورا خون چربن کنه. یعنی یک میاد تا امبولانس اشتراین در خیالم که خانهش مبرم. تعرف onu şişeden onu kadar da değil onu. یک تا شیشه زنه ویش خوار شمایه نه؟